سخن پارسی، داستان کیخسرو پسر سیاوش، فرار از توران، رسیدن به پادشاهی، لشکر فرستادن به توران به انتقام خون پدر. از شاهنامه فردوسی. تنظیم و اجرا بهمن فرسی. موسیقی فرنوش بهزاد. چو از سروبن دور گشت آفتاب، سر شهریار اندر آمد به خواب. چه خوابی که چندین زمان برگذشت، نجنبید و بیدار هرگز نگشت. پایان کار سیاوش چنین بود، اما بشنویم حسینه داستان را. ز خان سیاوش برآمد خروش، جهانی ز گرسیوز آمد به جوش. همه بندگان موی کردند باز، فریگیس مشکین کمند دراز. برید و میان را به گیسو ببست، به فندق گل و ارغوان را بخست. به آواز بر جان افراسیاب، همی کرد نفرین و میریخت آب. خروشش به گوش سپه بد رسید، چو آن ناله زار و نفرین شنید. به گرسیوز بدنشان شاه گفت که او را به کوی آورید از نهفت. ز پرده به درگه بریدش کشان، بر روزبانان مردم کشان. بدان تا بگیرند موی سرش، بدرند بر همه چادرش. زنندش همی چوب تا تخم کین بریزد بر این بوم توران زمین. نخواهم ز بیخ سیاوش درخت، نه شاخ و نه برگ و نه تاج و نه تخت. همه نامداران آن انجمن گرفتند نفرین بر او تن به تن، که از شاه و دستور و از لشکری، از این گونه نشنید کس داوری. بیامد پر از خون دو رخ پیلسم، روان پر ز داغ و رخان پر ز نم. به نزدیک لحاک و فرشید ورد، سراسر سخنها همه یاد کرد که دوزخ به از بوم افراسیاب، نباید بدین کشور آرام و خواب. بتازیم و نزدیک پیران شویم، به تیمار و درد اسیران شویم. سه اسب گرانمایه کردند زین، همی برنوشتند گفتی زمین. به پیران رسیدند هر سه سوار، رخان پر ز خون همچو ابر بهار. بر او برشمردند یک سر سخن، که بخت از بدیها چه افکند بن. به دو پیلسم گفت بشتاب زود، که دردی بدین درد و سختی فزود. فریگیس را نیز خواهند کشت، مکن هیچ گونه بر این کار پشت. ز آخر بیاورد پس پهلوان، ده اسب سوار آزموده جوان. خود و
گرد رو این و فرشید ورد، براورد زان راه ناگاه گرد. به دو روز و دو شب به درگه رسید، در نامور پر جفا پیش دید. فریگیس را دید چون بیهوشان، گرفته ورا روزبانان کشان. به چنگال هر یک یکی تیغ تیز، ز درگاه برخاست رستخیز. ز اسپ اندر افتاد پیران به خاک، همه جامه پهلوی کرده چاک. بیامد دمان پیش افراسیاب، دل از درد خسته دو دیده پراب. بدو گفت شاها چه آمد ز بد بر تو ای نیک خوی، که آوردت این روز بد آرزوی؟ چرا بر دلت چیره شد رای دیو، ببرد از رخت شرم گیهان خدیف؟ بکشتی سیاووش را بیگناه، به خاک اندر انداختی نام و جاه. کنون زو گذشتی به فرزند خیش، رسیدی به بیچاره پیوند خیش. نجوید همانا فریگیس بخت، نه اورنگ شاهی نه تاج و نه تخت. به فرزند با کودکی در نهان، درفشی مکن خیشتن در جهان. که تا زنده ای بر تو نفرین بود، پس از زندگی دوزخ آیین بود. اگر شاه روشن کند جان من، فرستد برا سوی ایوان من. گریدون کندیش از این کودک است، همانا که این درد و رنج اندک است. به من تا جدا گردد از کال بد، به پیش تو آرم به دو ساز بد. به دو گفت زینسان که گفتی بساز، مرا کردی از خون او بی نیاز. پیران فریگیس را به ختن می برد، او را به بانویش گلشهر می سپارد. و می سپارد که این خوب رخ را پرستار و زینهار باش و نهفته بدار. روزانی چند بر این می گذرد، شبی پیران در خواب سیاوش را می بیند. سیاوش او را نوید می دهد که برخیز، امشب شب سور آزاد کیخسرو است. پیران از خواب می پرد، گلشهر را بیدار می کند و نزد فریگیس می فرستد. فریگیس کیخسرو را به جهان آورده است، جدا گشته بود از بر ماه شاه. برای پیران خبر می آورد، پیران به دیدار کیخسرو نوزاده می شتابد. چهره کودک جز در خور تاج و شهریاری نیست. پیران با خود می گوید اگر بگسلد زین سخن جان من، نمانم که یازد بدین شاه چنگ. مرا گر سپارد به چنگ نهنگ. روز دیگر پیران به دیدار افراسیاب می رود، درنگ می کند تا بارگاه از غیر خالی بماند. پس به شاه نزدیک می شود و مژده می دهد که دوشینه بنده‌ای به بندگان درگاهش افزون شده است. نماند ز خوبی جز از تو به کس، تو گویی که برگاه شاه است و بس. فریدون گرد است گویی به جای، به فر و به چهر و به دست و به پای. بر ایوان چنو کس نبیند نگار، بدو تازه شد فره شهریار. از اندیشه بعد به پرداز دل، برافراز تاج و برافراز دل. جهان آفرین
دل افراسیاب را روشن می کند. روانش از خون و بیداد به درد می افتد. می گوید من زین نو آمد بسی سخنها شنیدستم از هر کسی، که از تخمه تور و از کیقوباد یکی شاه سر برزند با نژاد. جهان را به مهر وی آید نیاز، همه شهر توران برندش نماز. کنون بودنی هرچه بایست بود، ندارد غم و رنج و اندیشه سود. مداریدش اندر میان گروه، به نزد شبانان فرستش به کوه. بدان تا نداند که من خود کیم، بدیشان سپرده ز بهر چیم. نیاموزد از کس خرد گر نژاد، ز کار گذشته نیایدش یاد. بیامد به در پهلوان شادمان، به دلبر همه نیک بودش گمان. براندیشه بود تا به ایوان رسید، کزان رنج و مهرش چه آید پدید. شبانان کوه قلان را بخواند، وزان خورد چندی سخنها براند. که این را بدارید چون جان پاک، نباید که بیند ورا باد و خاک. نباید که تنگ آیدش روزگار، اگر دیده و دل کند خواستار. سالیان به شتاب باد می گذرند. کیخسرو 7 سال است که از چوبی کمان و از رود زه می سازد و آهنگ نخچیر می کند. به 10 سالگی گردی سترگ است و تنها با چوب دستی هماورد شیر و گراز و گرگ و پلنگ. به چهره شبان است، اما هنرهایش راز او را باز می گویند. سر از فرمان شبانی که پروردگاری او را دارد می تابد. شبان نزد پیران می آید. از سرکشی ها و به کام شیر و پلنگ شدن کیخسرو می گوید و بیم از گزندی بر او رسیدن. پیران به دیدن کیخسرو می رود. او را در آغوش می کشد و زمانی دراز در حلقه بازوان نگهش می دارد. کیخسرو شگفت زده است که پیران بی آر و اکراه با شبانزاده‌ای که خودش باشد چنین می کند. پیران رویش سرخ می شود. دلش به درد می آید. با خسرو میگوید که گوهره او شبان و از شبانی نیست. جامعه خسروانی بر او میپوشاند و با خود به کاخ خیش میبرد. از آن پس کیخسرو به روزگاری دراز در کنار پیران است. شبی فرستاده از نزد افراسیاب میآید. سپهبد شبانه نزد افراسیاب میرود. افراسیاب به پیران میگوید از این کودکی که از سیاوش رسید، تو گفتی مرا روز شد ناپدید. نبیره فریدون شبان پرورد، ز رای خرد این کی اندر خورد. از او گر نوشته به من بر بدیست، نشاید گذشتن که این ایزدیست. چو کار گذشته نیارد بیاد، زید شاد و ما نیز باشیم شاد. وگر هیچ خوی بد آرد پدید، به سان پدر سر بباید برید.
بدو گفت پیران ای شهریار، تو را خود نباید کس آموزگار. یکی کودکی خورد چون بیهوشان، ز کار گذشته چه دارد نشان؟ پیران نخست از افراسیاب سوگند میخواهد که از جانب او هرگز گزندی به کیخسرو نرسد. سپس وعده میکند که زود آزود خسرو را نزد افراسیاب ببرد تا خود به چشم ببیند که از سوی نواده آزاری متوجه او نخواهد بود. از پیشگاه افراسیاب پیران یک سر نزد خسرو می آید. به او می آموزد که پیش افراسیاب باید نقش بیخردی و دیوانگی را بازی کند. با دیدن نواده نیا را رخ از شرم پراب می گردد و سپس رنگ می بازد. تن پیران مانند بید می لرزد و به جان جوان بیمناک می شود. سرانجام مهر به دل افراسیاب می تابد. از کیخسرو می پرسد ای نورسید جوان، از کار جهان چه می دانی؟ نزد گوسفندان چه می کردی؟ زمین را چگونه می سپردی؟ کیخسرو پاسخ می دهد که نخچیر چیست؟ مرا خود کمان و پر تیر نیست. افراسیاب از آموزگارش و نیک و بد روزگارش می پرسد. کیخسرو پاسخ می دهد جایی که پلنگ باشد دل مردم تیز چنگ را می درد. افراسیاب از مام و باب و جایگاه و خورد و خوابش می پرسد. جوان می گوید شیر در رنده سگ کارزاری را به زیر می آورد. افراسیاب به خنده می افتد، روی به پیران می کند و می گوید این دل ندارد به جای، ز سر پرسمش پاسخ آرد ز پای. نیاید همانا بد و نیک از اوی، نزین سان بود مردم کین جوی. رو این را به خوبی به مادر سپار، به دست یکی مرد پرهیزگار. گسی کن به سوی سیاووش کرد، مگردان بداموز را هیچ گرد. ز اسب و پرستنده و بیش و کم، بده هرچه باید ز گنج و درم. پیران شتابان کیخسرو را به جایگاه خود میبرد. فراوان گنج و دینار و سلیح و اسب و کلاه و کمر نثارشان میکند و همراه با فریگیس راهی سیاوش گرد. به دیدن آنان مردم از هر سو پدیدار می شوند. از خاکی که خون سیاوش بران ریخت، درختی سر به ابر کشیده که بر تمامی برگهای آن چهره سیاوش نگاریده، بوی مشک و مهر از آن می تراود و پرستشگاه سوگواران است. از آن سوی خبر سیاوش به کیکاووس می رسد. جامه بر تن می درد، از تخت به زیر می افتد. دیده پرخون و رخسار زرد، پیاپی نام سیاوش می راند. توس و گودرز و گیو، شاپور و رهام و فرهاد، جامه ها کبود و سیاه می کنند و خاک بر سر می ریزند. آنگاه خبر به تهمتن می رسد. از زابل خروش بر می خیزد. رستم از هوش می رود. زال رخسار به ناخن می خراشد.
از پس یک هفته زاری و سوگ دم از شیپور برمی آید. سپاهی فراوان از کشمیر و کابل انجمن می شوند. رستم با سپاه روانه بارگاه کابوس می شود. رستم با سر و پای پرغبار وارد بارگاه کاووس می گردد و به او می گوید: خوی بد ای شهریار، پراگندی و تخمت آمد به بار. تو را مهر سودابه و بدخوی ز سر بر گرفت افسر خسروی. کسی کو بود مهتر انجمن، کفن بهتر او را ز فرمان زن. سیاوش به گفتار زن شد به باد، خجست زنی کوز مادر نزاد. دریغان گو نام برد سوار، که چون او نبیند دگر روزگار. چو در باز بودی بهاران بودی، به رزم افسر نامداران بودی. نگه کرد کاووس بر چهره او، بدیدش که خونین و آن مهر او. ندادیچ پاسخ مرو راز شرم، فرو ریخت از دیدگان آب گرم. تهمتن برفت از بر تخت اوی، سوی خان سودابه بنهاد روی. ز پرده به گیسوش بیرون کشید، ز تخت بزرگیش در خون کشید. به خنجر به دو نیم کردش به راه، نجنبید بر جای کاووس شاه. همه شهر ایران یک هفته به سوگ و ماتم است. به هشتم نعره نای رویین برمی آید. گودرز و توس و فرهاد و شیدوش و گرگین و گیو و بهرام و رهام، گرازه فریبرز کاووس و فرامرز رستم همه گرد می آیند. رستم به گردان میگوید: من بر این کینه دادم دل و جان و تن. ز دلها همه ترس بیرون کنید، زمین را ز خون رود جیهون کنید. به یزدان که تا در جهان زنده ام، به کین سیاوش دلا کندم. بران تشت زرین کجا خون اوی فرو ریخت، ناکار دید گروی. بمالید خواهم همین روی و چشم، مگر بر دلم کم شود درد و خشم. دو چشمم نبندد مگر گرد رزم، حرام است بر من می و جام و بزم. جهان پر شد از کین افراسیاب. به دریا تو گفتی به جوش آمد آب. گزین کرد پس
رستم زابلی ز گردان، شمشیرزن کابلی ز ایران، و از بیشه نارون 10,000 از یلان انجمن. سپه را فرامرز بود پیش رو، که فرزند گو بود و سالار نو. همی رفت تا مرز توران رسید، ز دشمن کسی را به رهبر ندید. در آن مرز شاه سپیجاب بود، که با لشکر و گنج و با آب بود. ورازاد بود نام آن پهلوان، دلیر و سپه تاز و روشن روان. سپه بود شمشیرزن 30,000 همه رزمجوی از در کارزار. ورازاد از قلب لشکر برفت، بیامد به نزد فرامرز تفت. بپرسید و گفتش چه مردی؟ بگوی چرا کردی سوی این مرز روی؟ سزد گر بگویی مرا نام خیش، بجویی از این کار فرجام خیش. نباید که بینام بر دست من، روانت براید ز تاریک تن. فرامرز گفت ای گو شور بخت، منم باران خسروانی درخت، که از نام او شیر پیچان شود، چو خشم آورد پیل بیجان شود. مرا با تو بدگوهر دیوزاد، چرا کرد باید همین نام یاد؟ گو پیل تن با سپاه از پس است، که اندر جهان کین خواه و بس است. به کین سیاوش کمر بر میان، ببست و بیامد چو شیر جیان. ورازاد بشنید گفتار او، همی خار دانست پیکار او. بلشکر بفرمود اندر دهید کمانها سراسر، به زه برنهید. زهر سو برآمد ز گردان خروش، همی کر شد از ناله کوس گوش. چه آواز کوس آمد و کر نای، فرامرز را دل برآمد ز جای. به یک حمله اندر ز گردان 1,000 بیفکند و برگشت از کارزار. چنین لشکری گشن و چندین سوار، سراسیمه شد از یکی نامدار. همی شد فرامرز نیزه به دست، ورازاد را راه یزدان ببست. فرامرز جنگی چو او را بدید، خروشی چو شیر ژیان برکشید. برانگیخت از جای شبرنگ را، بیفشرد بر نیزه بر چنگ را. یکی نیزه زد بر کمربند او، که بکس است زیر زره بند او. چنان برگرفتش ز زین خدنگ، که گفتی یکی پشه دارد به چنگ. بیفکند بر خاک و آمد فرود، سیاووش را داد چندی درود. سر نامور دور کرد از تنش، پر از خون بیالود پیراهنش. یکی نامه بنوشت نزد پدر، ز کار ورازاد پرخاش خر. که چون برگشادم در کین و جنگ، ورا برگرفتم ز زین خدنگ. به کین سیاوش بریدم سرش، برافروختم آتش از کشورش. وزان سو نوندی بیامد به راه، به نزدیک سالار توران سپاه. که آمد به کین رستم پیلتن، بزرگان ایران شدند انجمن. ورازاد را سر بریدند زار، برانگیخت از مرز توران دمار. سپه را سراسر به هم برزدند، به بوم و به بر آتش اندر زدند.
چو بشنید افراسیاب این سخن، غمی شد ز کردارهای کهن. ز دستور گنجور بستد کلید، همه کاخ و میدان درم گسترید. چو لشکر سراسر شد آراسته، بر ایشان پراگنده شد خواسته. ز گنداوران سرخ را پیش خواند، ز رستم بسی داستانها براند. بدو گفت شمشیر زن 30,000 ببر، نامدار از در کارزار. تو فرزندی و نیک خواه منی، ستون سپاهی و ماه منی. کنون پیش رو باش و بیدار باش، سپه راز دشمن نگهدار باش. ز پیش پدر سرخه بیرون کشید، درفش و سپه را به هامون کشید. طلایه چو گرد سپه دید، تفت بپیچید و سوی فرامرز رفت. از ایران سپه بر شد آوای کوس، ز گرد سپه شد هوا آبنوس. تو گفتی که بر شد به گیتی بخار، برافروختند آتش کارزار. ز کشته فگنده به هر سو سران، زمین کوه گشت از کران تا کران. چو سرخه بران گونه پیکار دید، درفش فرامرز سالار دید. عنان را به بور سرافراز داد، به نیزه درآمد کمان باز داد. فرامرز بگذاشت قلب سپاه، بر سرخه با نیزه شد کینه خواه. یکی نیزه زد همچو آذر گشسپ، ز کوه ببردش سوی یال اسب. بدانست سرخه که پایاب اوی ندارد، غمی گشت و برگاشت روی. پسندر فرامرز با تیغ تیز، همی تاخت و انگیخته رستخیز. سواران ایران به کردار دیو، دمان از پسش برکشیده قریب. فرامرز چون سرخه را یافت، چنگ بیازید زانسان که یازد پلنگ. گرفتش کمربند و از پشت زین، برآورد و زد ناگهان بر زمین. پیاده به پیش اندر افکند خار، به لشکرگه آوردش از کارزار. درفش تهمتن همانگه ز راه، پدید آمد و گرد پیل و سپاه. به سرخه نگه کرد پس پیلتن، یکی سرو آزاده بود بر چمن. برش چون بر شیر و رخ چون بهار، ز مشک سیه کرده بر گل نگار. بفرمود پس تا برندش به دشت، ابا خنجر و روزبانان و تشت. ببندند دستش به خم کمند، بخوابند بر خاک چون گوسفند. به سان سیاوش سرش راز تن، ببرند و گرگس بپوشد کفن. چو بشنید توس سپه بد برفت، به خون ریختن روی بنها تفت. بدو سرخه گفت ای سرافراز شاه، چریزی همی خون من بیگناه. سیاوش مرا بود همسال و دوست، روانم پر از درد و اندوه اوست. مرا دیده پر آب بود روز و شب، همیشه به نفرین گشاده دو لب. بران کس که آن تشت و خنجر گرفت، بران کس که آن شاه را سر گرفت. دل توس بخشایش آورد سخت، بران نام بردار برگشت بخت. بر رستم آمد بگفت این سخن، که پور سپهدار افگند بن. چون این گفت رستم که گر شهریار چنان خسته دل شاید و سوگوار، همیشه دل و جان افراسیاب
پر از درد باد و دو دیده پراب. همان تشت و خنجر زواره ببرد، بدان روزبانان لشکر سپرد. سرش را به خنجر ببرید زار، زمانی خروشید و برگشت کار. برید سر و تنش بردار کرد، دو پایش زبر سر نگونسار کرد. بران کشته از کین برفشاند خاک، تنش را به خنجر بکردند چاک. خبر سرخه به افراسیاب می رسد، جامه برخیش چاک می دهد. خاک بر سر می ریزد و خروشان به لشکریانش می گوید: ما را برآمد سر از خورد و خواب، همه کینه را چشم روشن کنید، نهالی ز خفتان و جوشن کنید. آوای کوس زمین و زمان را می شکافد، لشکر توران می جنبد. از دیدگاه به رستم خبر می آید که سپاهی چون کوه گران دارد به سوی ایرانیان می آید. دلیران ایران آماده می شوند. برآمد خروش سپاه از دروی، جهان شد پر از مردم جنگجوی. سپهدار ترکان برآراست جنگ، گرفتند گوپال و خنجر به چنگ. بیامد سوی میمنه بارمان، سپاهی ز ترکان دنان و دمان. سوی میسره کهرم تیغ زن، به قلب اندرون شاه با انجمن. و از این روی رستم سپه برکشید، هوا شد ز تیغ یلان ناپدید. بیاراست بر میمنه گیو و توس، سواران بیدار با پیل و کوس. چو گودرز گشواد بر میسره، هجیر و گرانمایگان یکسره. به قلب اندرون رستم زابلی، زرهدار با خنجر کابلی. شد از سم اسپان زمین سنگ رنگ، ز نیزه هوا همچو پشت پلنگ. تو گفتی هوا کوه آهن شده است، سر کوه پرترگ و جوشن شده است. بیامد ز قلب سپه پیلسم، دلش پرز خون کرده چهره دژم. چنین گفت با شاه توران سپاه که ای پرهنر خسرو نیک خواه، گریدون که از من نداری دریغ، یکی باره و جوشن و گرز و تیغ. ابا رستم امروز جنگ آورم، همه نام او زیر ننگ آورم. به پیش تو آرم سر و رخش او، همان خود و تیغ جهان بخش او.